عرضده و احترام دارم خدمت شما امیران عزیز ارجمندم. آقای امیر شورتی برنامه را هدایت میکنه. سپاسگزار بوینس آیرس. دارایی های حزب الله لبنان نزد بانک های اون کشور رو منجمد کرد، توقیف کرد همینانم. و پرتیراژ ترین نشریه اروپا، یکی از پرتیراژ ترین نشریات جهان، بیل عکسی چاپ کرده از جنایتکاران علیه بشریت. نگاه کنید، نوشته اینا هنوز زندن، آزادند و پست دارن در دنیای ما. به نظر میرسه که اروپا دیگه نمیخواد نسبت به اونها اغماز بکنه. یکی از اونها آقای رضایی است، محسن رضایی فرمانده پیشین سپاه پاسداران، دیگری علی فلاحیان وزیر اطلاعات در دوره هاشمی رفسنجانی، و نفر سوم ربانی است، طراح عملیات تروریستی در آمیا. نگاه کنید عکساشون رو چاپ کرده، اسامیشون رو گذاشته، از جمله آقای علی اکبر ولایتی و همینطور از حد هاشمی رفسنجانی هم یاد کرده به عنوان کسی که در این عملیات مشارکت داشته و دخالت یک جمعی در ایجاد عملیات تروریستی و تخریبی در بوینس آیرس و کشتار بیش از 80 تن و مجروح کردن حدود 150 نفر. اروپا به نظر میرسه که دیگه نمیخواد در مورد کسانی که تحت تعقیب بودن اغماز بکنه. جالبه، بر پایه گزارش دستگاه و تشکیلاتی که رصد میکنن رفت آمد کسانی رو که تحت تعقیب پلیس بین الملل هستند، این گروه به طور مخفیانه از شماری از کشورهای جهان دیدن کرده، یعنی به اونجا سفر کردن، از جمله به برزیل رفتن، به ترکیه رفتن، به آفریقای جنوبی رفتن. و دیگه چنین چیزی قرار نیست تکرار بشه. دیگه آقای محسن رضایی نمیتونه آزادانه از کشور بیرون بره، یا علی اکبر ولایتی یا بقیه کسانی که اسامیشون اومده در 25مین سال عملیات توریستی آمیا. همزمان تصویر جنایتکارانی که دو دختر دانشجو رو در مراکش سر بریدن، یک دختران اهل دانمارک، دیگری اهل نروژ، با هم دوست بودن، تصمیم میگیرن به شمال آفریقا برن، با کشورهای اسلامی آشنا بشن، تو این چادر زندگی میکردن. فکر کنید با یک اندوخته اندک وارد یک سفر طولانی میشن با رنج و مشقت. دو دختر پر از آرزو و چهار جنایتکار مذهبی، چهار تروریست مذهبی، نگاه کنید، که معتقدند که برای رسیدن به بهشت مستقیم ترین راه اعدام کفاره. این دو دختر رو دستگیر میکنن، شکنجه میدن، طی مراسم مذهبی بنا به نسخه داعش سر هر دو رو میبرند، اروپا رو تکون میدند، اروپا رو تکون دادند. دادگاه خب حکم اعدام هر سه رو صادر کرد. مردم رو نگاه کنید تو خیابون دست به دعا برداشتن و سپاسگزاری میکنند که چنین عوامل ننگی رو از دامان میهن و سرزمین اونها شسته. جالبه، مادر یکی از این دخترها اهل دانمارک از طریق وکیلش آقای فوادی خواهان مجازات سنگین برای جنایتکاران شده بود. نگاه کنید، و دادگاه هم همین حکم رو داد. نفر چهارم به که بر مراسم نظارت داشت، در واقع که طبق نعل به نعل طبق شریعت اسلام اینها قصاص بشن، کشته بشن، سرشون از تن جدا بشه، به حبس ابد محکوم شد. همین هم چه خبر در دنیا اصلا؟ نگاه کنید، این مهدیست، مهدی، این هم خانم کلوه است. جالبه، این خانم کلوه، من مهدی اصلا هم دیگر رو نمیشناختن. خانم کلوه در 13 اکتبر 2015 به همراه دوستش، دختر خانم دیگری، میرن به یک کنسرت. در کجا؟ در بلوار ولتر در پاریس. خب آقای مهدی که در تصویر رو میبینید با دوستان خودش در کافه نشسته بوده آخر هفته و با هم کل کل میکردن و گفتگو میکردن و صحبت میکردن.
لحظات خوشی رو در کنار هم داشتن. نگو در اون شب تروریست های اسلامی هر دو محل رو هدف قرار گرفتن. یک گروه به سمت تالار میرن، عملیات تروریستی انجام میزن، انفجارها و کشتار فجیع، 130 نفر کشته میشن، 500 نفر مجروح مصدوم میشن که هنوز پاره ای از اونها دارن این صدمات رو تحمل میکنن. و گروه تروریستی دیگری میره به محل کارین، محلی که مهدی نشسته بود و دوستانش. تمام دوستان مهدی کشته میشن، دوست کلو هم کشته میشه. اینا میبرن در بیمارستان، مجروحان رو در بیمارستان در نقاط مختلف. اینا ماها تحت معالجه و مداوا بودن و بالاخره کلوار و مهدی رو هر دو رو میفرستن از دو بیمارستان مختلف به یه محل واحد. یعنی چی؟ یعنی مرکز بازپروری ارتش، بیمارستان نظامی. این هر دو به هم اونجا آشنا میشن و هم کمک میکنن در تمام ایامی که تحت بازپروری هستن. عشق همیانان هم ثمره ترور، این تناقضاتی که باز آدم رو حیرت زده میکنه. دو نفر که خودشون قربانی ترور اسلامی هستن، یکی مسیحی یکی مسلمان، امروز با هم انیسن و عشق هم محسوب میشن. بهش میگن معجزه، معجزه پاریس. از این اتفاق به عنوان معجزه پاریس یاد کردن. خب همین هم امروز جمعه است. با کی هستیم؟ با یکی از پژوهشگران برجسته سیاسی، آقای حسن دایی عزیز. حسن دایی امروز با ماست. اجازه بدید که قبل از هر چیز ببینیم در دنیا در اطراف ما داره چه میگذره، نظر آقای دایی چیست، تصویری که آقای دایی برای ما ترسیم میکنه رو میبینیم با هم. آقای دایی عزیز خیلی خوش آمدید، درود بر شما. سلام دارم خدمتتون و سلام به همه همیانان عزیز. امیدوارم حال شما خوب باشه. به لطفتون ممنونم. خوب حال شما. خب آقای دایی عزیز، اول حوادثی داره میگذره در اطراف ما که نظرم خیلی حائز اهمیته. این ماجرای حزب الله لبنان و آرژانتین، اونم بعد از 25 سال سکوت و رشوه‌گیری ها و بعد دخالت پاره‌ای از سیاستمداران بدنام آرژانتین در مخدومی کردن یا در بایگانی کردن پرونده و از این قبیل. سرابا گوشیم. از کنم که واقعش اینه که من، شما و خیلی هم از هموطنان که وقتشو داریم و دسترسی به اخبار و اطلاعات داریم، هر روز صبح که نگاه میکنیم به فضای مجازی، به رسانه ها، انبوه خبر و گزارش در مورد کشورمون، در مورد رفتار جمهوری اسلامی با همیانان و این تحولات اخیر رو میبینیم. به خصوص همین چند خبری که شما اشاره فرمودید. الو؟ بله بله بفرمایید. صدا میاد؟ بله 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 بله. ببخشید. عرض کنم که مسئله اینه که همین اخباری که همین چند روز گذشته میبینیم رو با هم یه جمع کوتاه فقط سرسری نگاه بکنیم. آرژانتین حزب الله رو در لیست تروریستی قرار داده. امروز صبح پهپادهایی که معلوم نیست وابسته به چه کشوری بودن، به یکی از پایگاه‌های مهم هشت و شعبی وابسته به سپاه قدس در عراق حمله کردن. به نظر میرسه انبار موشک‌های دوربردشون بوده. آمریکا یک پهباد جمهوری اسلامی رو ساقط کرده. جمهوری اسلامی یک کشتی امارات رو توقیف کرده. نیرو قرار آمریکا بفرسته به یمن. ظریف اومده به آمریکا صحبت از مذاکراته. خب صحبت این بوده سناتور رند پل از طرف آقای ترامپ با ایشون مذاکره کنه که آقای ترامپ تکذیب کرده، پیشنهاداتی ظریف داده. آیا مذاکره میشه؟ خب تمام اینها تحولات بسیار مهمیه. طبیعیه که ما هم باید رصد بکنیم ببینیم به کدوم سمت میره. ولی فکر میکنم که اگر ما خودمون درک درستی از موقعیت خودمون نداشته باشیم، اولا تبدیل میشیم به یک ناظر که گویی ما فقط یه ناظریم، داریم اخبار رو دنبال میکنیم، یا مثلا داریم دعوای آمریکا با جمهوری اسلامی رو نگاه میکنیم، تصویر بزرگتر رو نمیبینیم.
چه چیزی در کشورمون داره میگذره، این تحولات چه تأثیری بر روند اوضاع داره و بعد مسئولیت ما ایرانی ها چیه. اگه این رو ببینیم من فکر کنم در ورای این اخبار که بسیار مهمه، اگر این رو در نظر داشته باشیم که با همه تحولاتی که میتونه در روابط آمریکا با جمهوری اسلامی باشه و هر سمتی که بریم، دو واقعیت جدی در داخل کشورمون وجود داره که تمام این تحولاتی که بین آمریکا و جمهوری اسلامی میتونه بر این دو مسئله تأثیر بذاره، میتونه تشدید و تقویت بکنه یا تضعیف بکنه، تأثیر بگذاره. ولی دو واقعیت هست که دارن عمل میکنن، جدیه و وجود داره. یکی این که اقتصاد جمهوری اسلامی ورشکسته است و مردم ما استخوانهاشون داره خورد میشه در این کشور. دوم این که بالاخره جنبش اعتراضی مردم، درسته که جمهوری اسلامی تونست موقتا سرکوب کنه، ولی حی و حاضره، هر لحظه میتونه سر بیرون بیاره. وظیفه ماست که کمک بکنیم بهش. بنابراین اگر تحولات خارج رو هم دنبال میکنیم، مسئله تحریم ها چه خواهد شد، درگیری میشه، سازش میشه، ببینیم چه تأثیری بر این دوتا داره، چه تأثیری بر وضعیت هموطنانمون داره و بعد ببینیم چه کار بکنیم. حالا منظور من چیه؟ منظور من اینه که بیام همین الان نگاه بکنیم سوای این بحث ها، یه مسئله بسیار جدی رو میز ماست. مسئله اینه که جمهوری اسلامی دوباره یه نمایش انتخابات رو چند ماه دیگه میخواد راه بندازه. انتخابات مجلس. تمام جناح‌های حکومتی هم دارن بسیج میشن. بسیار هم احتیاج دارن که این رو گرم برگزار کنن. حرفی هم که سید محمد خاتمی زده کاملا روشنه در چه جهته. گفته اگر ما ناامید شدیم و قهر کردیم و اینا، ما به خاطر ایران هم که شده و دشمنان ایران بعد در این انتخابات شرکت کنیم. حرفی که روحانی هم قلبش زده، یعنی اگر ما انتخابات خوب برگزار بکنیم، یعنی جمهوری اسلامی برگزار بکنه، از فشار خارجی کم بکنه. یعنی داره اعتراف میکنه که این انتخابات و اینکه چه کسی پیروز بشه هیچ تأثیری در سرنوشت مردم، در تحولات داخل نداره. حتی دیگه مردم رو هم داخل فریب نمیده، بلکه بیام این بار شرکت بکنیم، دنیا رو فریب بدیم، بگیم مردم با جمهوری اسلامی هم، مردم از این جمهوری اسلامی دل نکندن، بیام در انتخابات شرکت کنیم که به این جمهوری اسلامی مشروعیت بدیم که چی بشه؟ دستش در برخورد با آمریکا سر مسئله هسته‌ای و منطقه‌ای بازتر بشه، بتونه بیشتر امتیاز بگیره که چی بشه؟ که عمرش اضافه بشه. یعنی این اعتراف آشکاره. خب وظیفه ما چیه؟ وظیفه ما در درجه اول نکره در ورای همه این تحولات که بسیار مهمه، این رو یک وظیفه بدونیم برای خودمون که اتفاقا در شرایطی که این جنبش در دیما اومدن، مردم رسما تضاد خودشون رو با این حکومت اعلام کردن، گفتن که هر دو جناح فریبشون یکیه، دیگه رنگ نداره، مردم اعتماد ندارن، در این فضا کمک نباید بدیم به رژیم. همه گروه های سیاسی، هر کسی که هست در داخل در خارج، بایکوت کامل انتخابات رو بکنن شعار اصلیشون. این در همه زمینه ها به جنبش مردم ایران کمک میکنه. همونطور که جمهوری اسلامی میخواد با برگزاری مثلا گرم این انتخابات و بعد دروغ پراکنی در مورد آمار بیاد این رو در خارج خرج بکنه، عمرش رو اضافه بکنه، ما باید اتفاقا در مقابل این رو به یک بسیجی تبدیل بکنیم، بایکوت بشه، مردم هم بدونن این انتخابات شاید ارزشش از همیشه کمتره، ارزش نداره این انتخابات، کاری نیستن که نمایندگان این جایی که اسمش رو گذاشتن مجلس، ولی تأثیر منفیش میتونه بسیار زیاد باشه. بنابراین اینو بکنیم وظیفه اصلیمون. یعنی در ورای تمام این تحولات من همیشه نگران اینم که زیاد که ما نگاه میکنیم به این مسئله تحریم، به مسئله نمیدونم درگیری ها و و و، اکسیژن لازم رو از فضا میگیره، دیگه ما فرصت نمیکنیم داخل رو ببینیم، وظیفه خودمون رو ببینیم. واقعش اینه که من به شدت نگرانم که آنطور که باید و شاید ما ایرانی ها به خصوص در خارج که دستمون بازتره فعالیت نمی کنیم. یکی همین مسئله انتخاباته، یه مسئله مهم دیگه هم اینه که اگر قرار گفتگو برای هر زمینه بین جمهوری اسلامی و آمریکا شروع بشه، ببینید
دفعه قبلم کردن، رژیم رو نجات نداد، جنبش مردم سر جاش بود، ورشکستگی اقتصادی حکومت رو علاج نکرد. ولی قبول داریم که آمدن روحانی و ظریف و این مذاکراتی که در دوره آقای اوباما بود و برجام برای این حکومت وقت خرید، دنیا رو فریب داد، بخشی از مردم ما رو فریب داد. بنابراین ما نباید بذاریم تکرار شه. بایکوت انتخابات و سهم جدی هموطنان در خارج کشور در این روندی که به نام مذاکرات ممکنه شروع بشه، این بار ما نباید اجازه بدیم که دکان جدیدی باز بشه که به جمهوری اسلامی امتیاز بدن. مسئله حقوق بشر باید مطرح باشه، مسئله منافع مردم باید مطرح باشه، نباید بگذاریم جمهوری اسلامی امتیاز بگیره. بنابراین قبل از اینکه وارد بحثایی که چه اتفاقات میفته، من خواستم این نگرانی خودم رو واقعا بگم که ما ایرانی ها وظیفه داریم، ما مفسر خبر و نمیدونم نگاه کننده به خبر و ناظر بیطرف بین دعوای آمریکا با جمهوری اسلامی و نشستیم نگاه میکنیم نیستیم. زیاد به این مسائل ممکنه توجه بکنیم، یادمون بره که اصل قضیه جنبش مردم ایرانه، خودمون باید کمک کنیم، وظیفه ما به کمک به اون جنبشه. از هر تحولی هم که قرار داره در آینده اتفاق بیفته خوب نگاه بکنیم این تحول چطور میتونه به مردم ما بیشتر خدمت کنه. بنابراین یک، انتخابات و بایکوتش، دو، دخالت در این مذاکرات که ممکنه شروع بشه و نگذاریم که امتیازی به جمهوری اسلامی داده بشه. اون چیزی که استنباط کردم از سخن آقای دایی اینی که همینم در انتخاباتی که دارن برگزار میکنن، آقای خاتمی که در واقع الان مبلغش شده، محمد خاتمی، یعنی کسی که اصلاح طلب ها از او به عنوان عاملی برای تحولات بزرگ یاد میکردن، حرفهای آقای خاتمی در مورد گرم کردن بازار انتخابات به رزیلت خیلی شبیه، یعنی رزیلت غیر قابل قبول برای کسی که تو سرش زدن، ممنوع خروجش کردن، خانه نشینش کردن، اجازه ندارن حتی در محیط های دانشگاهی حاضر بشه و انواع و اقسام تحقیرها، مزاری که شون با تمام وجود تحمل میکنه این تحقیرها رو، باز هم میره و عتب بوس میشه. همین استنباطی که من از کلام آقای دایی کردم اینه که توی این مملکت 1,600,000 کیلومتر مربعه برای انتخابات هر موجود زندهی باید در اون روز سر جاش بگیره، یعنی باید مملکت رو غرق در یک سکوت گورستانی کرد. این وظیفه هر ایرانی است، یعنی ایرانی ها باید با هم مرتبط باشن، ارتباط برقرار کنن، ارتباط ارگانیک، سینه به سینه، گوش به گوش، و سعی بکنم که یه فضای سمنتی در روز انتخابات ایجاد بکنن که جمهوری اسلامی نتونه دوباره دست به نمایشی بزنه و اینطور به دنیا وانمود بکنه که ببینید ما هم انتخابات رو برگزار کردیم به قصد اینکه آدمهای اهل تحول بر سر کار بیان و ما از این بنبست خروج بدیم. این پیغام هایی که اخیرا هم آقای ظریف اینا هم آقای روحانی میده به نظر به حد کافی خودش گویاست. اینا نه پیغام مذاکره نمیدن، به قصد اینکه با دنیا صلح بکنن یا مناسبات خودشون رو ترمیم بکنن. خوب دقت کنید، میگن مذاکره به قصدی که تحریم ها برداشته بشه، تحریم برداشته بشه، قصد مصالحه ندارن. در هیچ جا شما هیچ پیامی داله برای این که ما میخوایم آدم شیم، ما میخوایم در حفظ ثبات منطقه یاری دهنده باشیم، میخوایم کمک بکنیم به بهبود اوضاع دنیا. درست برعکسه پیام هایی که میدن آکی از اینی که شما باید وضعیت موجود رو قبول بکنیم، ما همینیم، ماهیت ما تغییر پیدا نمیکنه، ما قرار در کل منطقه مداخله بکنیم و شما با تحریم ها رو بردارید، بیاید بشینیم با هم مذاکره بکنیم و با هم کنار بیان. این پیامی است. به نظرم آمریکایی‌ها اینو درک کردن، چون در خلال این پیام ها شما چیزی از صلح و مصالحه و چشم ما کمک میکنیم که وضعیت منطقه تثبیت بشه رو نه میبینید نه ازش خبری است. با آقای دایی عزیز هستیم. دایی جان، آقای دایی بله بفهم دو نکته هست. یکی مسئله
همین مذاکراتی که ممکنه شروع بشه، یکم همین مسئله نمایش انتخابات. حالا نمایش انتخابات رو میذاریم در هفته های بعد وقت زیاد صحبت بکنیم. چند هفته، دو هفته دیگه به اصطلاح سالگرد شروع قتل عام زندانیان سیاسی که در سال 1367 با فتوای خمینی شروع شد. من در سخنرانی که در تورنتو دعوتم کرده بودن، صحبتی که کردم این بود که در جمهوری اسلامی سرکوب و اعدام از یک طرف، نمایش انتخابات و لبخند اعتدال از طرف دیگه، دروی یک سکن، هر دوشون برای حفظ این حکومت به هم یاری میدن. این لبخندها برای اینکه جمهوری اسلامی بتونه راحتتر اعدام بکنه. اتفاقا دوستان جمهوری اسلامی هم در خارج هم همین وظیفهشون همینه که با نمایش اعتدال برای حکومت دست جمهوری اسلامی بزنن هر جنایتی داخل ایران و در منطقه میخواد بکنه. حالا این بحث رو میتونیم هفته دیگه بکنیم. اما در مورد هسته‌ای و کارهایی که ظریف میگه، ما کل ماها ایرانی ها کلن یک کوتاهی کردیم از موقعی که این برنامه مخفی هسته‌ای جمهوری اسلامی آشکار شد در سال 2002 تا کنون. الان 17 سال میگذره، 17 سال داره میگذره. مرتب هی مذاکره بکن، تحریم بشو، دوباره مذاکره کن، این تحریم رو برمیدارن، اونو میدن، کش میدن، ظریف میره، نرمش قهرمانانه میکنن، دوباره شروع میکنن، 5% غنیسازی، 3%، بعد 20%، بعد تهدید، عراق، پلوتونیوم. اصل قضیه کوتاهی ما چی بود؟ در حالی که جمهوری اسلامی تبلیغ میکرد که بالاخره حالا این برنامه هسته‌ای ملیه، غرور آفرینه، حق مسلم هسته‌ایه، اصلا از زمان شاه هم ما دنبال بمب اتم بودیم، برای ما لازمه، نه اصلا احتیاج به ایزوتوپ داریم، از این دروغ‌های صدمنگ‌آزی رو که در قالب تبلیغات در خارج و داخل میکرد. حتی موقعی که مذاکرات هسته‌ای هم شروع شد، خیلی از هموطنان که هیچ غرض و مرضی در خارج کشور هم ندارن، خیلی از این چیزها رو اعتراف میکردن. حالا ما که با جمهوری اسلامی مخالفیم، یعنی چی؟ ما نباید غنی‌سازی داشته باشیم مثلا؟ واقعش اینه که این جمهوری اسلامی، بارها و بارها بحث کردیم، این جمهوری اسلامی هیچ وقت نه دنبال تهیه ایزوتوپ برای درمان سرطان در کشورمون باشه. همه پری روز دادستان هم کی در تلویزیون میگفت چند میلیارد پول گرفتن دارو وارد بکنن، کابل برق و چی و چی وارد کردن. اینا دنبال ایزوتوپن برای درمان سرطان؟ اینا میرن با بشکه انفجاری مردم تو صف وایسادن تو نانوایی های سوریه میکشن، اینا دنبال درمان سرطان هن؟ اصلا غنی‌سازی برای اینه؟ مملکت نیروگاه نداره که، اینا که مسخره است. خب دنبال چی بودن؟ دنبال بمب، که همین کاری که کره شمالی داره میکنه، با بمب داره دنیا باج میگیره. هر کاری هم با مردمش بکنه کسی جرات نداشته باشه کاری بکنه، هر کاری. یه روز هم اگه 1,000,000 نفر هم ریختن تو خیابون جمهوری اسلامی خواست بکشه، دنیا فقط نگاه بکنه، بتونه از همه جای دنیا باج بگیره. خب ما وظیفمون چی بودش؟ بگیم آقا این دعوایی که شما میکنید با غرب سر مسئله هستی، بخشش ماییم، ما نخواستیم، ما برنامه هسته‌ای نمیخوام. کی به شما اجازه داد با پول ملت صدها میلیارد خرج بکنید برید آب سنگین عراق رو از چین بگیرید، سانتریفیوژهای عصر حجر رو از عبدالقادر خان بگیرید مخفیانه؟ کی گفت به آفریقا برید باج بدید که اورانیوم خالص گیر بیارید پنهانی، ببینم به فلان قاچاقچیان برید پول بدید که قطعات سانتریفیوژ گیر بیارید؟ این ربطی به ملت نداره. شما با این کاراتون میخوان عمر خودتون اضافه کنید. ما از اول بعد میگفتیم آقا ما مخالف کل این برنامه هستی هستیم، ما اولین ذخیره نفت و گاز جهانیم، تا 150 سال انرژی مملکت میتونه تامین باشه، تا 150 سال. یادم اون موقع که اینا میگفتن، خامنه ای اومده گفت خب بله یه روزی اگه برق نفت ما تموم شه برای تهیه انرژی چیکار کنیم؟ یکی خود همون مسئولین سابق بهشون جواب داده بود که آقا شما تمام خورد و خوراک این ملت، داروی همه چیز این ملت رو از پول نفت دارید تهیه میکنید، اگر نفت تموم شه
فقط مشکل برق نیستش که شما ناراحت بشید، که هیچی دیگه ندارید. مثل الان که تحریمه هیچی نخواهید داشت. چطور میشه شما برای هیچی برنامه ریزی نمی کنید؟ برای مسئله دارو، کشاورزی، صنعت، چی هیچی. فقط نگران اینین که اگه نفت نباشه برقمون چی میشه که بریم نیروگاه بسازیم غنی‌سازی بکنیم. خب این که همه میدونن که دروغه. بنابراین ما الان سر مذاکرات هستی که میخواد بشه، احتمال زیاد داره ممکنه شروع بشه، معلوم نیست ولی احتمالش هست. اونایی که دستشون به رسانه میرسه در داخل و در خارج، برنامه هستی ربطی به ما نداره. آمریکا نباید امتیاز بده، جمهوری اسلامی باید تعطیل بکنه. دستیابی جمهوری اسلامی به بمب اتم به ضرر منافع ملت ایرانه. عرض کردم خدمتتون بارها اون سالا صحبت میکردیم، اصلا نفس غنی‌سازی خودش یه تهدیده، باعث تحریم بیشتر میشه، باعث میشه کشورهای دیگه هم برن دنبال غنی‌سازی، اشاعه تسلیحات هستی در منطقه، خطر برای همه نسل آینده، حالا تحریم و بدبختی ملت بمانند. بنابراین سر مسئله هستی این بازی هایی که ظریف در میره، یک کلام اصلا آدم مشمئز کننده است، مشمئز کننده است. یک کلام اومده، یک چیزی مثل یه بادکنک چی میگن آزمایشی فرستاده هوا، که اگر ما بیام یه ورقه بنویسیم امضا بدیم که تعهد میدیم به پروتکل الحاقی که بازدیدهای بیشتری بشه از تاسیسات هستگی، آمریکا بیاد تحریما رو برداره، یعنی شروع مذاکره. این اینجوری مطرح کرده. حالا اولا که شما که میگفتید که برجام که دسترسی به همه جا رو آسان کرده و آزاد کرده، پس معلومه یه موانعی هست که حالا میگید ما حاضریم اجازه بدیم بیاد بازرسی بکنه. این یک. حالا بماند، تا این حرف رو زده از تریتا بارسی گرفته، باربارا اسلوین گرفته، یک لشکر از کارشناس و روزنامه‌نگار جعلی و اشتر این حرف رو تکرار کرد که آقای ترامپ نزا فرصت دست بره. خب ما وظیفمون چیه؟ ما باید این آقای تمام اینا دروغه، همه رو جمع کن، همه رو جمع کن. ما سانتریفیوژ نمیخوام، ما 5000 تا سانتریفیوژ به چه دردمون بخوره؟ برای یه نیروگاه باید 164000 سانتریفیوژ داشته باشی، 5000 سانتریفیوژ به چه درد میخوره؟ بعدم تازه داشتی 164000 تا نیروگاهت کو؟ نیروگاهتو میخوای بگی خارج بیام بسازم؟ چطور میخوای فقط تو غنی‌سازی تو خودکفا بشی که بتونی ازش بمبم بسازی؟ ولی نیروگاه و همه تجهیزاتشو همین پریروز آمریکا دوباره تحریم کرده. یک مجموعه ای از شرکت ها و آدم ها رو در چین و بلژیک و چند کشور دیگه داشتن قطعات سانتریفیوژ داشتن میخریدن، تقلب میکردن. این ربطی به ملت ما داره؟ این برای نیروگاهه؟ شما اصلا این قطعات رو ندارید، با قاچاق دارید تهیه میکنید. بنابراین وظیفه ماست که اگر کوتاهی کردیم سر مسئله برجام که چوبشو ملت ایران خوردن، به عمر حکومت اضافه کرد با اون سیاست لبخند دروغی که ظریف و اینها اومدن با روحانی اینجا همه رو سر کار گذاشتن، ما نباید اجازه بدیم. ما سر این مذاکرات باید نباید اجازه بدیم. برنامه هسته‌ای ربطی به ملت ایران نداره. جمهوری اسلامی باید جمع بکنه. آمریکا و غرب هم نباید امتیاز بدن، نباید امتیاز بدن. خوشبختانه بخش مهمی از تحریما به مسئله حقوق بشر و تروریسم ربط داره که من فکر نمی‌کنم هیچ کلمه اینا برداشته بشه، ولی از وظیفه ما کم نمی‌کنه. ما باید حتما این رو بگیم. آقای دایی عزیز، این حمله به دو زاغه هشت و شبی عراق به نظرم اتفاق مهمی است. احتمال زیاد آمریکایی درش دخیل بودن، نیست؟ چون پهپادها معمولا در اون منطقه به آمریکایی‌ها تعلق داره. میتونه مال اسرائیل باشه. آمریکا رسما سنتکام، یعنی قرارگاه مرکزی ارتش آمریکا، تکذیب کرده، گفته ما دخالتی نداشتیم. به نظر میرسه ممکنه اسرائیل باشه. ببینید اثرات بسیار مهمی داره، یعنی خیلی مهمه. ببخشید، ما اگه منطقه رو کلا ببینیم، واقعش اینه که تهدیدات جمهوری اسلامی جدیه. این که آمریکا صحبت کرده که من نیرو به عربستان میفرستم و حملات متعدد و مکرر اسرائیل به مواضع سپاه پاسداران در سوریه، اینا نشون میده که جمهوری اسلامی ذره‌ای از دخالتاش کم نکرده.
ولی در مورد عراق اهمیت ویژه‌ای داره این مسئله که اتفاق افتاده. عراق پتانسیل های ضد جمهوری اسلامی داره زیاده، مثل سوریه نیست که بشار اسد در آستانه سقوط دست به دامن سپاه پاسداران شد و خودشو مدیون اینها میدونه، یا حتی مثل لبنان هم نیست. بالاخره یک کشور مهمی عراق پشتش به بسیاری از کشور عربه، 40% کردها و سنی ها هستن، بخش مهمی از شیعیان هم هیچ نظر خوشی نسبت به جمهوری اسلامی ندارن، گرایشات ضد جمهوری اسلامی هم بسیار جدیه در داخل عراق. عراق نمیخواد دولت عراق تبدیل بشه به لبنان، یک کشور بلوک شده آچمز بدون دولت جدی و اقتصاد ویران. نمیخواد اونجا بشه جولانگاه نیروهای وابسته به جمهوری اسلامی. درست دولت مرکزی قدرت نداره که بتونه از پس اینها بر بیاد، ولی اتفاقی که داره میفته اتفاقا نیروهای ضد جمهوری اسلامی رو تحریک میکنه که جدیتر وارد عمل بشن، که جمهوری نباید تبدیل بشه اونجا به سوریه یا لبنان. بالاخره 3.5 میلیون بشکه نفت داره عراق میفروشه الان، 3.5 میلیون بشکه میتونه به 6 میلیون برسه. کمپانی‌های مهم نفتی دنیا اونجا هستن، نمیتونه اجازه بده که اونجا بشه صحنه درگیری بین اسرائیل و هشت شعبی. قاسم سلیمانی هم بیاره بره هر کاری دلش خواست بکنه. بنابراین این اقدام نظامی که به نظر من ادامه پیدا خواهد کرد میتونه تبعات سیاسی داخل عراق داشته باشه، میتونه تعادل قوا رو به ضد جمهوری اسلامی تأثیر بگذاره بر این تعادل قوا، به نفع جمهوری اسلامی نیست. اگه جمهوری اسلامی پنهانی اونجاها رو تبدیل به پایگاه های موشکی اینا کرده، البته در برخی موارد رو درباسی هم نداشت میگفت، ما یادم به این حرکت نجبا موشک دوربرد داده بودن، بعد اومده بودن این رهبرشون رو آورده بودن با یه جست نظامی لباس نظامی تنش کرده بودن، اکرم الکعبی رئیسشون رو یه آخوندی لباس در حدی لباس نظامی پوشته بود تنش، داشت به اصطلاح اون زامن موشک دوربرد رو میکشید که ما برای نابودی اسرائیل آماده ایم. خب بیا بفرما، اینم نتیجهش. بنابراین واقعا جدی مسئله، میتونه اثرات جدی داشته، ولی در پشت همه اینها تحولاتی که داره میشه عزم جدی آمریکا، اسرائیل و کشورهای منطقه در برخورد با جمهوری اسلامی رو نباید دست کم گرفت. جمهوری اسلامی هم اگه دست کم میگیره چوبش رو خواهد خورد. تشکر میکنم. خط شماره 1 ببینیم که کی روی خط. بفرمایید. درود بر شما. با بنده هستی؟ بله قربان، با عزت عالی بفرمایید. درود بر شما. با درود خدمت شما میبودی گرامی و آقای حسن دایی عزیز. قربان شما. سوال دارم و از شما آقای نازنی و آقای دایی حتما استدعا دارم که آقای دایی این جواب بنده رو بدن. سوال من اینه، اگر ما بر فرض محال بتونیم برگردیم به سال 1356، آیا آقای دایی بازم حاضر خواهند بود که در آن انقلاب کذایی شرکت کنند؟ بی نهایت سپاسگزار میشم اگه جواب بدید. ممنونم. چشم. آقای دایی میخواد جواب بدی؟ عرض کنم که ببینم وطن عزیز، نیازی نداری تا جواب بدی. نه فقط یه نکته رو بگم. ما الان یه به اصطلاح جریانی هست، سالیان سال بوده، الان بسیار تقویت شده، که مثلا دفع تمام مشکلات کنونی کشور رو در این میدونن اول که تک تک ملت بیان یکی یکی پاسخ بدن که بگن آقا اشتباه کردیم ما رفتیم، بعد که گفتن خیال دوستان راحت که شد بعد بیان بشیم حالا فکر کنیم چی کار بکنیم، که بالاخره ملت ایران اون موقع خواب نما شدن که اومدن تو خیابونا، یا یه دی روشن فکر اینا رو گول زدن، یا نمیدونم کارتر پول داد، همه اینا رو میتونیم جمع بزنیم، همه اینا رو میتونیم بحث بکنیم در مورد اینکه 40 سال پیش چه اتفاقی افتاد، چرا به اونجا رسید، از همه زاویه هم میشه نگاه کرد. فقط هم زاویه شما نیست که الان من بیام بگم من اشتباه کردم یا نکردم. اولا اینکه من چه کردم شما کجا میدونید، که من افتخارم اینه که هیچ وقت از خمینی حتی یک کوچکترین شعاری هم در حمایت از خمینی ندادم در عمرم، و اینو باعث افتخار خودم میدم. همیشه هم نگران روحانیون بوده و هستم و خطر اونها رو جدی میدونستم، اما حالا برفت من اومدم کردم چه دردی رو دوام کنه الان؟
اگه میخوام بحث بکنم در مورد تاریخ میشه بحث بکنم، اگه میخوام درس بگیریم برای امروز خب بیام از اول از امروز شروع بکنیم بعد بریم بکنیم، اگه نمیشه هزار جور ما بشینیم بحث بکنیم. تشکر میکنم. نه بکنم کافیست آقای دایی عزیز. مسافر که همتنان ارجمندم 40 سال میدونی یعنی چی و ما باید ببینیم که امروز میخوایم چه کار بکنیم. وقتی بحث اساسی ما سکوت گورستانی باشه در روز انتخابات، یعنی الان با تمام تمرکز ما روی موضوع باشه، پرداختن به هر مبحث دیگری انحرافیست، ما رو فقط از هدف اون دور میکنه، سوء تفاهمات بین ما دامن میزنه. به خدا گرفتاری ما بیشتر به خاطر همین سوء تفاهماته. ما باید سعی کنیم به هم نزدیک بشیم، وگرنه قیچی کردن روابط و مناسبات که کاری نداره که. در یک روز میشه مناسبات بین ایرانی ها رو به هم زد. اون چی که ما بهش احتیاج داریم نزدیک شدن به همه، مبانستت به همه، اونز به خاطر مملکت، به خاطر ایران، آینده ایران. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما. یه سوالی از آقای دایی داشتم. بفرمایید. الان که این دلار آخوندها قاچاق میکنن از افغانستان با مواد مخدر میارن داخل ایران و دلار حدود 13,000 تومان نگه داشتن، این تا که ادامه داره؟ این جلوگیری آمریکا نمیتونه بکنه؟ تشکر میکنم. آقای دایی بفرمایید. عرض کنم که نقش جمهوری اسلامی در قاچاق بین المللی مواد مخدر مسئله تازه نیست، شایع هم نیست، اتهامات هم نیست، در دو زمینه هم کار میکنه. حالا سوا این که در بازار داخل ایران هم چقدر نقش داره، اون مطمئن باشی که بدون باندهای مافیای سپاه پاسداران مگه میتونن باندهای مهم قاچاق مواد مخدر در ایران کار بکنه؟ که ببینید، یکی مسئله هروئینه که تریاک گرفته میشه و مرکز تولید مهمش هم در آسیا به خصوص در افغانستان. جمهوری اسلامی در ایالت‌های غربی به خصوص با طالبان همکاری میکنه، دسترسی زیادی به اینها داره، در هماهنگی با اینها هم خیلی کارا میکنه. قاچاق مواد مخدر در افغانستان بسیار جدیه و حتی جمهوری اسلامی بارها تهدید کرده اروپا رو که اگه من فلان بکنی ما هروئین اروپا رو فرا خواهد گرفت. یعنی چی؟ یعنی خودم کنترل دارم دیگه. یکی اینه که مستند خیلی از شبکه‌ها هم در ایتالیا و جاهای دیگه محموله های هروئین که از ایران به قصد اروپا بوده کشف شده در بنادر. یکیش که خیلی مهم بود در ایتالیا بود، همین چندی پیش بود. دوم از آمریکای لاتین کوکائین. از آمریکای لاتین به خصوص از موقعی که در دوره احمد نژاد اینها به ونزوئلا رفتن با چند کشور بزار سوسیالیستی آمریکای لاتین مثل کوبا و نمیدونم اینها، کوبا و اوز میخوام نیکاراگوه و اینها بولیویا و اینها ریختن روی هم و در قاچاق مواد مخدر با کمک حزب الله نقش بسیار مهم داره. اینو هم اروپا میگه هم آمریکا. حتی در دو عملیات معروف کاساندرا و سدر یا سیدر، شبکه های مثل مواد مخدر حزب‌اللهی که کشف شد در برخی موارد 12-13 کشور همکاری کردن تا این شبکه ها رو در اروپا، آفریقا، خاورمیانه و آمریکای لاتین تونستن متلاشی بکنن. مسئول کل این ها صفی‌الدین، عبدالله صفی‌الدین، نماینده حزب‌الله در تهران که زیر نظر قاسم سلیمانی کار میکنه. برای من این مسئله تازه نیست. حالا میتونه دنیا جلوشو میگه، داره مبارزه میکنه، مسئله یه روز و دو روز نیست. خیلی از شبکه‌ها اینا رو منهدم کردن، مقابله میکنن، راهاشو میبندن، خیلی دارن فعالیت میکنن، ولی خب جمهوری اسلامی هم براش درآمد کلان داره و از طریق این شبکه‌ها میتونه کارهای تروریستی انجام بده، پولشویی انجام بده، براش بسیار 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 مهمه. مزاور که آقای دایی، خب معاملات دلار بر پای عرضه و تقاضا است. خب میزان تقاضا خیلی خیلی کاهش پیدا کرده به خاطر اینکه مردم دیگه استطاعت خرید دلار نداره، مضاف بر این که وضعیت بازار دلار ناامنه. به همین لحاظ هیچ کس حاضر نیستن وارد معاملات دلار بشه. یه موقعی مردم اطمینان داشتن به وضعیت درآمدهای کشور، درآمدهای ارزی، که امروز این اطمینان وجود نداره و نگرانن که وارد بازار ارز بشن، دولت اموالشون مصادره کنه، چون دولت به پول احتیاج داره. این کارو کرده در طی
این ماهای اخیر که ملاحظه می‌فرمایید. یه دلیلش هم اونه. بریم رو خط دیگری، خط شماره 3. درود بر شما، می‌فرمایید. آقای مهرجان، آقای دایی بفرمایید. همین یه پیش روحانی شریعت از مردم ایران خواسته که مانند ژاپن بشن که در جنگ جهانی دوم شروع کردن به کارهای به اصطلاح پیش از اندازه و مثلا کشور خودشون رو به نقد بکشن دوباره برسونن. مردم ایران حتما جواب این آخوند شریعت رو دادن که در ژاپن آنها آخوند شریعت نداشتن، آخوندهای شریعت نداشتن. من فکر کنم دوباره همون کلاهبرداری، همون به اصطلاح حق زدن خمینی رو این بار داره روحانی داره انجام میده و مردم میخواد فریب بده. متاسفانه ما ایرانی ها هم فراموشکار هستیم. یکی از گرفتاری های ما که تا حالا 40 سال اینها تونست از ما حکومت بکنن به خاطر فراموشکاری بوده. ولی یادم میاد از اون دوران بستگی که کسی که میخواسته به مردم ایران نارو بزنه، مردم ایران اون موقع ما جوان ها که این جواب میدادیم به همین آخونده هم برسی همین جواب بدیم، به آخونده برسی بگیم بلاخ سپاسگزار هستیم. آجایی کاری جواب میدیم. درود بر شما، بفرمایید. سلام به شما و جناب دایی. سلام بر شما، بفرمایید. ازم بزرگتون در زمان خاتمی در اوایلی که اومده بود تلویزیون جمهوری اسلامی برنامه گذاشت که هر روز مردم میتونستن بایش تماس بگیرن. آقای مجری داشت به نام صفدری یا صفدر همچین فکر میکنم صفدری، مرد خوش سیما و خوش صحبتی بود و خیلی سوکسه تو ایرانی خارج از کشور شاید هم در دنیا پیدا کرده بود. این برنامه 77 اسمش بود. حدود 7-8 سال پیش من توی یکی از همین رسانه های جمهوری اسلامی شنیدم که ایشون فوت کرده و خب فوت کرده بود دیگه. حالا جالبه که حدود شاید یک ماه میشه که دیدم یک آقایی داره اخبار میگه، قیافش به نظرم خیلی آشنا میاد، یک مقداری چاقتر از اون و تحریشی، ولی این آقای صفدریه، همون آقای مجری که اعلام کردن که مرده و خیلی هم کورس و کوچک زیادم بزرگش نکردن. ولی من برام این تعجبه که چطور مرده زنده شده و داره اخبار جمهوری اسلامی رو اجرا میکنه و این مسئله رو من تا حالا ندیدم هیچ کس بهش توجه کرده باشه. شاید منم شانسی متوجه شدم. امیدوارم نظرتون رو بشنوم. از این دنباری در شد در میاد عجیب نیست. جمهوری اسلامی همه اتفاقی ممکن. آیدایی بفرم. نه خیلی مطلب شده. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما جناب میبودی. بفرمایید شما، بفرمایید. با درود به شما و آقای حسن دایی، من مهران هستم از آلمان مزاحمتون میشم. من یه سوالی داشتم از آقای دایی و اون اینه که چنانچه در آینده ایران آزاد بشه که 100% همینطور خواهد شد، من میخواستم ببینم تکلیف مردم ایران با این پولهایی که دزدیده شده، این آخوندان که فرار میکنن که همه هویت جعلی دارن، یعنی پاسپورت دوگانه دارن، به این کشورهای دیگه تکلیفشون چیه؟ آیا قانونی هستش که اینا رو مسترد بکنن؟ این پولهایی که بردن چی میشه؟ چجوری باید شناسایی بشن؟ خب وقتی هویت جعلی دارن اثر انگشتی جایی ندارن که بشه شناسایی بشه. من میخواستم این توضیحات کلی از آقای دایی بگیرم در این رابطه. تشکر میکنم. آقای دایی بفرمایید. عرض کنم که من فرانسه که بودم یه وکیلی بود با آقای کارلسفلد فکر کنم اسمش بود و بعد پسر ایشون فوت که همین چند سال پیش، اینها از یهودیانی بودن که خانوادهشون در قرارگاه های در اردوگاه های نازی کشته شده بودن توسط نازی ها و وظیفه خودشون می‌دونستن که به اصطلاح جانیان رو در سراسر جهان دنبال بکنن، به خصوص از فرانسه 700 تا کودک رو اینا جمع کردن بردن در اون اردوگاه ها کشتن مسئولین رو پیدا کنن. به همین ترتیب در آمریکا هم داریم ویزنتال، مرکز ویزنتال که در کالیفرنیاست و اصلا این ویزنتال و بقیه هم وظیفه خودشون میدونستن که این جانیان رو پیدا کنن. قصدم انتقام گیری نیست، ببینید، فقط این نبوده که حالا ما دلمون خنک بشه، مثلا طبیعتا باید حساب پس بدن، ولی مهمتر از اینه.
وقتی که یه جنایت عظیمی مثل کشتار یهودیان اتفاق میفته، اگر شما این رو بی تاوان رها بکنید مسئله رو، دنبال نکنید، این تکرار میشه. برای جلوگیری از تکرارش، اتفاقا برای اینکه در تاریخ بمونه، لوس نشه مسئله، به خصوص تو کشور ما که سر همه چی ما همیشه بحث داریم، این باید باشه. ما در مملکتمون یه اتفاق تاریخی افتاده، این 40 سال که امیدوارم زیاد طول نکشه، یکی از مهیب‌ترین و تاریخ‌ترین دوران تاریخ کشورمون بوده. ما بخش کوچکی هم از جنایات این حکومت رو خبر نداریم، از زبان قربانیانش میشنویم. خود من اخباری میشنوم، از نزدیک میان برای من چیزایی رو تعریف میکنن، فامیل و دوستانی که در زندان بودن که هنوز بعد 40 سال آدم باور نمیکنه. بنابراین این اتفاق مهیب که افتاده، ما یه قده چرکین بنیادگرایی در کشورمون، یه دوملی بوده، این ترکیده، این گند رو در کشورمون به وجود آورده. خب وقتی میره، برای پاک شدن کاملش باید تمام اینها رو بازشناخت، باید تمام این جانیان رو دستگیر کرد، اوهر تا حساب پس بدن. اصلا مسئله اعدامون امنم تقاس نیستش که، مسئله این که این مسئله تا تهش باید رفت، نباید رها کنیم. اما در دنیا متاسفانه من همشه فکر میکردم که این وابستگان حکومت هیچ جا ندارم برن. وقتی که این خاوری رو دیدم که با احترام پشته رفته در کانادا با پولای دوزی مملکت و اون پسر دوسترت پدرش پولای پدر رو گرفته داره تجارت میکنه، از ایرانیان تورنتو طلبکارم هست، اگه میخوای شکایت کنی بیا از من بکن، اگه تو دوزی و پدرت هم دوز اموال ملتم، پول مردم رو الان داره نزول میده پسر ایشون. مقصر فکر کنید در درجه اول کیه؟ حالا هموطنان ما بسیار مقصرن که سکوت میکنن، میرن ازش پول قرض میکنن، نزول میکنن برای خرید خونه. خب مقصر دولت کانادا هم هست. بنابراین در این همچی فضایی باید اینا یه روز بیان حساب پس بدن، نباید اینا رها کرد، برای تاریخ، برای آینده تکرار نشه این دومل چرکین دوباره در بدن این کشورمون رشد نکنه. مردم بفهمن اینا چه جنایتی کردن، بفهمن تحت نام اسلام این بنیادگران اسلامی چه کردن با مملکت ما، با مردم ما، با زنان ما، مردم رو به فقر و گرسنگی کشوندن، در دنیا چه جنایاتی کردن. خب باید اینا رو بفهمن. اگه رهاشون کنیم بگیم آقا حالا تموم شد، یه صلوات بفرست، آشتی کن، روبوسی کن بره، نه خیر، همچی خبرهایی نیست. مسئله تقاص و انتقام هم نیست، اصلا مسئله این نیست که ما دلمون خونک شه که مثلا بگیرن اینها رو اعدام بکنن، نه خیر، برای اینکه ما بفهمیم چه اتفاقی افتاده، دنیا ببینه اینا شاهدان جنایتن، یکی یکی اینها و کسانی که در خارج کشور با فکول کروات برای اینا خدمت کردن، دزدانی که از این مافیاهای حکومتی سوء استفاده کردن، پولای ملت گرفتن بردن، تمام اینها باید روشن بشه. تشکر میکنم. تو 4 دقیقه دیگه همینانم تظاهرات شروع میشه، تظاهرات علیه نایک در واشنگتن دی سی، ساعت 1 بعد از ظهر به وقت واشنگتن دی سی، چون نایک مدعی بوده همیشه نماینده ایرانی هاست، یعنی مردم ایران رو نمایندگی میکنه. خب برای اولین باری که ایرانی ها در اونجا جمع میشن از طیف های مختلف برای اینکه بگن این ادعا سخیف و دروغه. میریم رو خط شماره 2. حرفی که آقای دایی میزنه واقعا خیلی شنیدنی است. همینانم قصد اجرای عدالت داریم، قصد داریم که تلافی بکنیم، انتقام جویی بکنیم، انتقام جویی ما رو به جایی نمیرسونه. قصد عدالت و براش بهترین راه اینه که ما تریبون تاریخی ایجاد بکنیم، تریبون هایی که تمام کسانی که در این جنایات علیه بشریت دست داشتن جوابگو باشن به مردم ایران. ما شخصیت هایی داریم که 40 سال بر این مملکت دارن حکومت میکنن، دستشون در خزانه مملکت بوده، اموالی مردم رو تاراج غارت کردن، حتی یک کلمه تا به حال به این ملت جواب ندادن، جواب پس ندادن، احساس مسئولیت هم نمی کنن. به هیچ وجه احساس مسئولیت نمی کنن، چون معتقدن که مردم ایران ما رو به این سمت و این مقام نگماردن. ما اون چی که داریم از خداونده، خدا ما رو به این سمت گمارده، در نتیجه
ما به او جوابگو هستیم بلاغه. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما آقای من میبودیم، بفرمایید. آقای میبودیم و آقای دایی، سوال من اینه که هدف آقای ظریف در نیویورک چیه، در حالی که این داره همه هرچی داره انکار میکنه، درانو داره انکار میکنه، از یک کانال به کانال دیگه میره و مش محکمی هم به ترامپ زده امروز، گفته که ترامپ همش دروغه، همش خودساختگیه و این حرفا. هدف این چیه که این کار رو تو نیویورک میکنه و اینجا اومده؟ از شما سپاس کنم. اگه تشکر قایدهی بفرم. اهداف متعددی داره هموطن عزیز. یکیش خب طبیعتا نمایش اعتدال و همین دیپلماسی لبخند، یعنی یه چهره از حکومت ایران بسازه که گویا ظریف مثلا چهره واقعی این حکومت جواد ظریفه، آخوندها و این سپاه پاسداران و قاسم سلیمانی نیستن، ایشونه چهرهش، یه آدم منطقیه، میشینه حرفا رو منطقی میزنه، یک تلوارم دروغ تحویل همه میده در ایران، کسی به خاطر عقیدش دستگیر نمیکنن، روزنامه نگاری ما در ایران دستگیر نکردیم، ما در منطقه دخالتی نداریم، کدوم موشک کدوم برنامه هستی، همش دروغ ایناست. خب یه دم اینجا اینو میپذیرن، تاثیر رو افکار عمومی میذاره. ببینید الان از موقعی که اومده بانک محدودش کردن، 5 تا مصاحبه با 5 رسانه مهم آمریکا کرده، 2 تا دیدار با نمایندگان کنگره داشته، اینایی که طرفدار دوستی با جمهوری اسلامی هم رفتن دیدنش باش صحبت کردن، یه سری از این اندیشکده ها رفتن، رسانه ها رفتن باش صحبت کردن، یعنی خبرنگارا جمع شدن جلسه داشتن. خب این از این شکاف های ضد ترامپ استفاده میخواد بکنه، از این فضا میخواد استفاده بکنه، یعنی سوای دروغگویی و چهره اعتدال میخواد از این شکاف ها استفاده بکنه، میخواد جمهوری اسلامی طرفدار سازش و مذاکره جلوه بده، میخواد به اصطلاح دستگاه سیاسی دولت آقای ترامپ در مورد جمهوری اسلامی رو شکاف بندازه بین آقای ترامپ با بولتون، کلی کارهای مختلفو میخواد به پیش ببره. این که چقدر موفقیت میشه داستان دیگریه، ولی واقعش خب تلاششو میکنه. آخر پیشتانی هم گره راجبه بند غروب سانست برجام همیانان هم الان آماده یه مازه راجبه این بند صحبت بکنیم. آیدای این آخر پیشنهاده ظریفه، یعنی در واقع یه عقب نشینی آشکار، چون تو با حال مدعی بودن که یک توافق کامل کردن با کشورهای غربی و اون چی که منتقدین میگن درست نیست، در حالی که خود این نوعی اذعانه به اینکه خلل و فرجی در این به اصطلاح توافق وجود داره. بفرمایید. عرض کنم که من فکر کنم هنوز راه داریم تا شروع مذاکرات، فعلا صحبت های اولیه هست، ولی بسیار بعید میدونم که دولت کنونی آمریکا بیاد اون امتیازات کلان آقای اوباما رو بده. من فکر کنم مینیمم حالا سوای اون 12 شرطی که آقای پومپو گفته که خب طبیعتا خب این برای شروع صحبته، ولی واقعش اینه که حالا ممکنه آمریکا دنبال این نباشه که بگه غنی سازی در ایران کلا باشه یا نباشه، ولی بازرسی های بدون محدودیت، این یک اولشه. خب ببینید مثلا در سپتامبر گذشته مسئله مطرح شد که در اون قالیشویی تجهیزات هسته‌ای بوده. آوریل ببینید چند بار 6 ماه طول کشید تا آژانس هسته‌ای رفت. اصلا طبق این پروسه برجام کلی طول میکشه، باید درخواست بدن، اون میگه نه، 30 روز بعد اون میگه آره. بعد خب این یک مسئله اینه. دوم همین که میگید که بعد از چند سال جمهوری اسلامی میتونه این محدودیت ها برداشته بشه، این رو باید اضافه بکنه. مسئله موشکی باید 100% باشه، دخالت های جمهوری اسلامی در منطقه باشه. تازه همه این کار رو بکنه، بخش مهمی از تحریم های آمریکا در تجربه برجام هم دیدی اینا در ربطی به این حرفا نداره، مسئله حقوق بشر اینها برداشته نخواهد شد. من فکر نمی کنم، واقعش فکر نمی کنم راه نجاتی برای جمهوری اسلامی از این مخمسه بشه. آنقدر این تحریمات تو در تو شده، هی لایه لایه اضافه شده، هیچ رئیس جمهوری نمیتونه اینا رو حتی با دستور اجرایی تعلیق بکنه، همطور که آقای اوباما نتونست بکنه. آقای جان کری پاشیده و شده دلال جمهوری اسلامی، میره با بانکای غربی و اروپایی‌ها صحبت میکرد که بیاد معامله بکنید با جمهوری اسلامی.
خب نمیتونستن، باید که تحریم ها عمل میکرد. در زمان آقای اوباما تحریم های مالی جدی بود. بنابراین من واقعش نمیبینم حتی اگه سازش بشه جمهوری اسلامی چی گیرش میاد. برای من خیلی دشواره. امتیاز سیاسی کلان که به ضد جنبشه ممکنه گیرش بیاد، ولی به طور مادی فکر نمیکنم. مزاوری که آقای دایی به هر حال آمریکایی‌ها از اینکه این سیاست و تحریم رو به درستی پیش بردن و جواب گرفتن خیلی راضی خرسندن. خب نمیدونی امتیاز از دست بدن. هنوز یک سال و نیم تا انتخابات راه داریم. مطمئن باشید هموطنان که اینا این امتیازی کارت برنده رو حفظ میکنن. امکان نداره که در برابر جمهوری اسلامی کوتاه بیان. ممکنه شدت عمل به خرج بدن. امروز سفیر اسرائیل در برلین که خیلی از دیپلمات ارشد میگه جمهوری اسلامی داره با آتش بازی میکنه و مطمئن باشه که اگه بخواد این راه رو ادامه بده تحریما تشدید هم خواهند شد و خواهان تشدید تحریم ها شده. این روز داره وضع بدتر میشه، بهتر امکان نداره، چون این جواب داده. آمریکایی ها، وزارت خارجه، خزانه داری آمریکا، خود آقای براین هوک، اینها از پیشبرد سیاست های خودشون، سیاست های اعلان شده خودشون بسیار راضی خرسند و امکان در عقب نشینی بکنن وقتی این سیاست داره جواب میده. خوشبختانه وقتی که تاریخ ثبت میشه یا لحظاتی در تاریخ ثبت میشه برای همیشه میمونه و تجربه میشه برای دیگران. اون زمانی که جنبش سبز بود، خب یکی از مخالفان شرکت در انتخابات من بودم و نگاه کنید به سایت بالاتری در همون زمان، نگاه کنید چیز رو میتونید آن زمان که علیرضا میبود از تحریم گورستانی انتخابات سخن میگفت، شورای هماهنگی راه سبز کجا بود؟ راستش گفت مناظره ای صورت گرفت بین من و آقای مسعود بهنود که در بی بی سی هستن در وایس آف امریکا. من مخالف شرکت مردم در انتخابات بودم، آقای بهنود موافق بود و امروز بعد از گذشت همه این سالها فکرم میکنم خود آقای بهنود بالاخره باید به این نتیجه رسیده باشه که واقعا بهترین راه این بود که در همون زمان مردم در انتخابات شرکت نمیجستند، حرف اصلاح طلب ها رو گوش نمیکردند، شما یه سرنوشت دیگری پیدا میکردید، شاید اگه مردم در خونه میموندند و خیابون ها رو برای جمهوری اسلامی خالی میگذاشتند ما به چنین سرنوشتی مبتلا نمیشدیم. این همه راه بیهوده رو طی نمیکردیم، این همه در دور باطل حرکت نمیکردیم. امروز باید متوجه باشیم. پیشنهاد آقای دایی رو گوش کنید، در میانونم سکوت گورستانی بگذارید، خیابون ها برای کسانی که امثال آقای محمد خاتمی خالی بمونه. چی گلی به جمال مردم زدن این آقایون و از این همه فریبی که من مردم دادن تشویق مردم به انتخابات نتیجهش به کجا رسیدی؟ یعنی 56% مردم فقیرن، زیر خط فقر زندگی میکنن، میخوان یک مقام مهم رو برای یک نهاد ممیزی یعنی نگاهبانی قانون اساسی، یعنی نهادی که پرونده سازی میکنه، فیلتره میکنه افراد رو، آدم ها رو میگردن میگردن تو مملکتی که 86 میلیون نفر جمعیت داره، میرن توی سالمند خانه سالمندانی که جمع افرادش که از 94 تا 100 سال سن دارن 9000 نفر بیشتر نیستن، تازه از بین اینا کسی رو انتخاب نمیکنن، میرن قسمت پستوخانه، میرن قسمت آدم هایی که در حال احتضارن، در حال موت، تابوت هاشون آماده است، از توی پستوخانه خانه سالمندان کسی رو به نام احمد جنتی انتخاب میکنن، پستش رو ابقا میکنن. این یعنی چی؟ یعنی حکومت سیاستش بر عصبانی کردن مردم، بازی کردن با دستگاه عصبی مردم، خشمگین کردن اونهاست، سرکوب اون هاست. این سیاست سال هاست دوا برده تا به امروز. این آدم پدر خوبی نبوده. حرفای آقای علی جنتی رو گوش کنید، وزیر ارشاد مملکت، آدمی شروری است، درس نخونده، تحصیلات نکرده،
نه درس خونده نه تحصیلات داره، 36 پست دیگه هم داره علاوه بر ریاست شورای عالی، شورای نگهبان قانون اساسی. و وقتی هم که روحانیون به حضور اولیا حضرت ملکه رسیدن، یکی از کسانی که دست اولیا حضرت رو داره میبوسه عکسش هم هست، همین آقای احمد جنتی است. نه پدر خوبی است، نه مدیر خوبی است، نه آخوند خوبی است، نه روحانی خوبی است، نه واعظ خوبی است. انواع و اقسام بیماری ها رو داره، بیماری قلبی داره، بیماری تنگ نفس داره، تسلسل بول داره، بارها بستری شده، بستری بوده، نمیتونه سر پاک، نمیتونه نگرش دارن، 5 دقیقه نمیتونه یک جا وایسه، 7-8 قلتشن از بام تا شام مواظب جان این آدم هم. قلتشن ها رو که نگاه کنید که محافظانه این آقاست، باید برن از خودشون خجالت بکشن. این هست نگاه کن، باید شرمنده باشن. آقای عزیز ببخشید من زیاد روی کردم، در خدمتتون بفرم. چی میگید درباره انتخاب احمد جنتی؟ به نظرم سیاست بر همونه، عصبی کردن مردم، خشمگین کردنشون، سرکوبشون، تحقیرشون. من واقعش اینه که یه نکته که هست تو اینها، بالاخره شرافت و کرامت ایرانی و انسان در این کشور چقدر باید مورد توهین قرار بگیره. یه پیرمرد نزدیک 90 چند سالشه نمیدونم واقعا سنش چیه، 94 سال، 94 این سال. عکسی که من نشون دادی مال دوره جوانیشه، در واقع مال سال دهه 80، عکسی که ایشون رو صندلی طلایی نشسته. بفرمایید. این آدم بیاد تصمیم بگیره با یه مش بدتر از خودش که کی بره مجلس کی نره، اسمشو گذاشتن مجلس، بعد تازه بگیم رفتن. در زمان همین محمد خاتمی مجلس ششم به اصطلاح اصلاح طلبا بودن دیگه، که اصلا ننگی که اصلاح طلب و نامشو بذاریم روی اینا، به خاطر که اینا همشون در جنایت بودن در دهه اول انقلاب، بعد یه دفعه شدن اصلاح طلب. بمانه در همون دوره محمد خاتمی یه لوایحی داشتن به نام لوایح دوقلو، پیشنهاد داد به مجلس، یکی قدرت رئیس جمهور، یکی هم در مورد انتخابات، یه هم چیزی، دو تا لایحه بود، لایحه قانونی بودن مجلس. تمامش این شد که کروبی یه روز صبح اومد یه نامه خوند، گفت آقا یعنی خامنه‌ای ولی فقیه حکم حکومتی داده، گفته اینا دستور خارج کنید، اصلا حق نداره مجلس راجع به، یعنی تازه وقتی که شما مقامات امنیتی و جنتی تصمیم گرفتن کی بره تو اون جایی که اسمشو گذاشتن مجلس، آخرش هم بخواد تصمیم بگیره بعد ولی فقیه تصمیم بگیره. خب این توهین به شرافت و کرامت آدم ها نیست. بعد دیگه ما فهمیدیم که هیچ تأثیری نداره، که این که تأثیر نداره. خود روحانی چندی پیش درد دلی که میگه همه رو جمع کرده بود که بیان برای انتخابات جمع کنیم، باید به مردم بگیم که رئیس جمهور در چه جاهای قدرت نداره، در سیاست خارجی چی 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 چی، پس تو چی کاره ای؟ خب رئیس جمهورتون که هیچ کار است، مجلس هم که هیچ کار است. خب این انتخابات به شدت مخوره، غیرت فریب مردم، غیرت فریب مردم و اضافه کردن عمر این حکومت به چه درد مخوره و فریب دنیا. دو این دکانی که ران میندازن دوباره میخوان به دنیا بگن که آقا مردم ایران با این حکومت مشکلی ندارن، اینه میخوان فشار خارجی رو کم بکنن، میخوان مردم و خودشون رو بدونن یه جبهه، آمریکا و ترامپ هم بدونن یه جبهه، دعوا رو اینجوری جلوه بدن. ما نباید اجازه بدیم بگیم آقا دعوای اصلی ما با این حکومته، از دنیا میخوان کمک رو به مردم بکنه، دنبال جنگ هم نیستیم. این دکانی که آخ اگه صندوق انتخابات بسته بشه جنگ میشه، اینا همش دروغای این حکومت، این حکومت همش رو دروغ سواره. ایران یه روز اگه گورستان بشه هیچ عیبی نداره همینا، یه روز فکر کنید که باید این نقش رو در یک گورستان بازی کنید، ایستا میشید، خانه نشین میشید، بیرون نرید، خیابونها رو خالی بگذارید. توصیه آقای دایی رو گوش کنید. تشکر میکنم آجایی، خیلی آموزنده بود، خیلی ممنونم از حضور شما. سراج جان خیلی سپاسگزارم، سراج ایرانی. آقای شهرتی خیلی لطف کردید، ممنون. تا دیداری دیگر.